با عرض سلام، مریم محیبی هستم، روانشناس و سکسولوژیست. با برنامه دیگری از مجموعه برنامه‌های سکس بهتر، زندگی بهتر در خدمت شما بینندگان محترم هستم. این برنامه روزهای شنبه ساعت 1 بعد از ظهر و بازپخش آن روزهای سه‌شنبه ساعت 8:30 شب به وقت تورنتو و از شبکه جهانی تصویر ایران به سمع و نظر شما میرسه. هدف این برنامه به هیچ عنوان تهییج جنسی نیست، بلکه سعی میشه با طرح مسائل فردی، خانوادگی و زناشویی که ریشه جنسی دارند گامی در جهت بهینه‌سازی زندگی شما بینندگان محترم برداشته بشه. در این برنامه میخوایم راجع به طلاق صحبت بکنیم. مفهومی بس گوش آشنا که در فرمت‌های مختلف این روزها متحقق میشه، اما از طلاق رسمی و قانونی که آدم‌ها بنابر دلایل مختلف تصمیم میگیرن که زندگی مشترک خودشون رو خاتمه ببخشن، و یا نوع دیگری از اون طلاق که اون طلاق عاطفی است که این روزها خیلی مد شده که آدم‌ها با هم زندگی میکنن ولی از نظر عاطفی فرسنگ‌ها از هم فاصله گرفتن. اما در این برنامه میخوایم راجع به نوع سومی از طلاق صحبت بکنیم تحت عنوان طلاق خوابی. بله، طلاقی که این بار فقط در هنگام خواب قرار صورت بگیره. شاید پیش خودتون بگید ما فکر کردیم این برنامه میخواد راجع به همبستگی خوابی صحبت بکنه، چیکار کنیم که آدم‌ها بیشتر متحد بشن در هنگام خوابیدن، اما شما دارید خبر از انفصال و جدایی میدید و هر صحبت از طلاق داریم میکنیم. دلایلی داریم مبنی بر این که اگر پیشنهادی داریم برای عده‌ای از افراد که سیستم تندرستیشون و همچنین سلامت ارتباطی اونها منوط به این هست که شبها با هم دیگه نخوابند، این فرهنگی رو لازم داره که احتیاج به آگاهی رسانی و آموزش داره، چیزی که ما در این برنامه همواره قصد و نیتمون بوده برای اینکه جدیدترین و تازه ترین اطلاعات رو به گوش شما عزیزان برسونیم. به عبارتی میخوایم بگیم به این که این روزها به دلایل مختلف بهتر آدم‌ها با یکدیگر نخوابند، ولی این به این معنا نیست که از هم جدا بشن. بنابراین فقط اصطلاحاً میگیم طلاق خوابی. افراد میتونن در شبکه زندگی زناشویی گرم و پرشور قرار بگیرن، رابطه جنسی خیلی گرم و آتشین هم با هم دیگه داشته باشند، اما الزاماً با هم دیگه نخوابند. یعنی تخت خواب به عنوان سمبل زندگی زناشویی، یعنی اولین آیتم ازدواج، وقتی که دو فرد با هم دیگه قراره که پا به زندگی زناشویی بگذارن، اولین وسیله زندگی زناشویی تخت خواب دو نفر است که تهیه میشه. این بوده از قدیم الایام وجود داشته و با انواع مدل‌های مختلف سعی میشه زیباترینش انتخاب بشه و تجسمی که به وجود میاد مبنی بر اینکه زیباترین خاطرات رو این دو فرد با پیوند زندگی زناشویی قراره که در این وسیله متحقق بگردانند. اما چیزی که داره اتفاق میفته این هست که به دلایل مختلف خوابیدن طولانی مدت در کنار یکدیگر میتونه همواره اون نتایج مثبت رو به بار نیاره و چه بسا مشکلات و مسائلی رو ایجاد بکنه. یکی از اون موارد که برمیگرده به مباحثی که ما در برنامه‌های پیشین تقدیم حضورتون کردیم این هست که آدم‌ها الگوی خوابشون با هم دیگه مختلفه، سلیقه‌های خوابیدنیشون با هم دیگه مختلفه و اتفاقاتی که در حین خواب میفته مختلفه و ناگفته نماند در پرانتز که اشتهای جنسی برای انجام رابطه جنسی و ساعت انجام رابطه جنسی هم میتونه بین دو فرد متفاوت
باشه. با علم به این که ما دو فرد مختلف هستیم که فرهنگ گویی از ما میخواد که به اجبار یک تایم زمانی بسیار بسیار مهم رو که همواره شنیدید دیگه که میگن مهمترین بخش زندگی یک آدم اون زمانی است که داره میخوابه، به خاطر اون اتفاقات خوبی است که برای بدن میفته و تمام ریکاوری هایی که بدن احتیاج داره برای اینکه اون سلامت روانی جسمانی رو به دست بیاره. تمام اون ترمیمایی که بافت‌های بدن میخوان انجام بدن در چه موقعی از شبانه روز؟ در هنگام خواب. تمام اون در واقع تنظیماتی است که از نظر سیستم روحی، عاطفی، حافظه و میخواد اتفاق بیفته که اینها همه در هنگام خواب باید انجام بگیره. کلی مهمه این بخش از زندگی ما که همواره به خاطرش تبلیغات زیادی هم صورت گرفته که حواستون باشه که خوب بخوابید، زمان خوابتون درست باشه، جای خوابتون، محلی که دارید میخوابید، کیفیت اون مترس یا دوشکی که دارید استفاده میکنید، به این امید به این که فرد وقتی که صبح چشم باز میکنه بتونه سرشار از انرژی به مشغولات روز بپردازه. با آغاز زندگی زناشویی انتظار میره که افراد یک مرتبه فرهنگ با هم خوابیدن رو یاد بگیرند و یه جورایی کنار بیان. به عبارتی ما مجبوریم کلی موقع خوابیدن مهندسی بدنی داشته باشیم و اون در واقع حساب کتابایی که از نظر روانی داشته باشیم. کلی باید ذهن پیشگویی کننده داشته باشیم از این نظر که اولا از نظر جای خوابیدن، مقدار فضایی که شما میخواید در تخت 2 نفره اشغال بکنید، چه موقع تا چه اندازه اجازه دارید غلط بزنید، چه موقع اجازه دارید تو چه فاصله ای رو با شریک جنسی میخواید رعایت بکنید. حالا دیگه کاری به زمان خواب و این داستان ها دیگه نداریم که یکی دیرتر میاد به بستر، یکی دوست داره تو تخت فعالیت مطالعه بکنه، تلفن چک کنه، یکی نه، و حالا قاطی این ریزکاری ها نمیشیم. فقط اینکه کلی ناخودآگاهانه ما مدیریت میکنیم محل خواب، مدل غلط زدن، اینکه چه زمانی پیشگویی کنیم به اینکه چه زمانی الان لازمه و مناسبه که حرف بزنیم یا الان دیگه نباید حرف بزنیم، الان زمانش هست که مثلا چه مدل لمسی رو داشته باشیم، فقط در حد بغل کردن شریک جنسی باشه، یا اینکه نه چه در واقع بگو مگوهایی، چه مکالمه روانی به شکل ضمنی و ناخودآگاهانه انجام میگیره که ما از علائم و شواهد بتونیم پیش بینی بکنیم که الان میتونم تقاضای انجام رابطه جنسی داشته باشم یا نه. و تمامی اینها رو ما به شکل ناخودآگاهانه باید حساب کتاب بکنیم. بنابراین یک هماهنگی رو لازم داره که با شریک جنسی افراد به انجام برسونن در هنگام خوابیدن، چیزی که ما معمولاً از این مرحله به بعد ناخودآگاهانه هیچ اختیاری نداریم که چیکار داریم میکنیم و چقدر غلط میزنیم و چه اتفاقاتی داره میفته و چه عاداتی حالا این وسط هم وجود داره. بعضی از افراد چه عادتهایی دارن برای به خواب رفتن و بلند شدن و دستشویی رفتن و اومدن و هزار موضوع دیگری که دیگه خودتون بهتر از من شاهدش هستید. اینو میخوایم بگیم به این که گویی فرهنگ، کالچر یک جامعه و اغلب جوامع، نه فقط کشور ما ایران، این فرهنگی است که در قالب کشورها مرسوم و رایجه که آدم‌ها، کسانی که وارد زندگی زناشویی شدن باید رو تخت 2 نفره بخوابند. اما به نظر میرسه فرهنگی است بدون پشتوانه علمی این توصیه رو کرده، یعنی دیکته کرده به افراد جامعه خودش که هیچ پشتوانه علمی براش وجود نداره که آدم‌ها اگر کنار هم دیگه بخوابند
در رابطهشون تاثیر میذاره، در بهتر شدن سیستم زناشوییشون، در دوام رابطه، در سلامتی بدنیشون یا روانیشون هیچ پشتوانه علمی وجود نداره و گویی بدون توجه هست به نیازهای فیزیولوژیک بدنی. یعنی اینکه یه موقعی آدم‌ها در نظر گرفتن که خب 2 نفری که دیگه شرعاً عرفاً زیر یک سقف آغاز زندگی زناشویی رو جشن میگیرند، پس باید یه فرقی کنه با دنیای تجرد و به شکل سمبولیک این میشه به اینکه دیگه از این به بعد افراد تو تخت 2 نفره میخوابند و این سمبل یک پارچگی زندگی زناشویی و به عنوان نمودی است از با هم بودن. اما افراد جامعه گویی چشم و گوش بسته فقط دارن تبعیت میکنند از رسمی که وقتی میریم ارزیابی میکنیم، تحقیقات رو زیر و رو میکنیم که این از کجا اومده، چرا باید 2 فرد طولانی مدت در هنگام شب با هم بخوابند؟ آیا قرار سر تا سر شب اینا رابطه جنسی داشته باشند؟ خیر، اینطوری نیست. تخت خواب محلی است برای انجام 2 فعالیت، خوابیدن و انجام رابطه جنسی که حالا سر اونم صحبت هایی داریم. اما معمولا وقتی یکی از این 2 فعالیت متحقق میشه، فعالیت دیگر خاموش میگرده. به عبارت یا شما میتونید بخوابید و زمانی که خواب هستید در واقع سکس نمیتونید انجام بدید و یا زمانی که رابطه جنسی انجام میگیره شما دیگه نمیتونید بخوابید. اما پس این فرایندی نیست که شما همزمان هم بخوابید هم رابطه جنسی بخواین انجام بدیم. آیا ما میخوایم فقط در دسترس باشیم برای اینکه هر زمانی که خواستیم وارد رابطه جنسی بشیم؟ این در دسترس بودن چه مقدار به نفع زوجین هست؟ چه تعداد از شما که الان دارید این برنامه رو مشاهده میکنید وقتی مراجعه میکنید به خاطرات زندگی ارتباطی خودتون متوجه میشید به اینکه یکی از شرکا یه زمانی از شب ممکنه تقاضای جنسی داشته باشه که الزاماً اون زمان موقع مناسبی برای شما برای انجام رابطه جنسی نیست. 1. دوم، چه تعداد از شما که دارید الان این برنامه رو میبینید وقتی به خاطرات جنسی خودتون مراجعه میکنید متوجه میشید به نوعی مجبور به خودسانسوری هستید در هنگام خواب در رابطه با مثلا پوششی که انتخاب میکنید، چون دوست ندارید نوع پوشش شما علامت یا نمودی باشه از اینکه فرد تحریک بشه بخواد بدن شما رو لمس بکنه. برای همین خیلی از موارد افراد پوشیده میخوابن و اینجا بیشتر روی صحبت با زنان هست. چه تعداد از افراد از الگوها، از اتفاقاتی که در حین خواب داره انجام میگیره ناراضی هستید ولی فکر میکنید باید کنار بیایید؟ حالا فاکتورهای بدنی و بوی بدن و اتفاقاتی که میفته و مدل بغل کردن و اینها همه داستانها به کنار، اما یکی از فاکتورها موضوع خروپوفیه که شریک جنسی میکنه و اصلا فرد دیگر نمیتونه بخوابه. این موضوع خیلی مهمه و برمیگرده به موضوعی که ما هفته‌های پیش راجبش صحبت کردیم، مبحثی بس مهم تحت عنوان موضوع خروپوف مطرح کردیم و گفتیم که انقدر مسئله کم رسیدن اکسیژن در هنگام خواب مهمه که جامعه در واقع سنورینگ، اون افراد متخصص در امر خروپوف کردن اومدن در ماه اپریل یک هفته رو تنظیم کردن برای اینکه اطلاع رسانی بکنن به مردم که بگن این موضوعی ساده نیست که شما از کنارش رد بشید و بسیار پیامدهای بدنی از نظر سلامت قلبی، عروقی، هورمونی، سلامت روانی و موضوعات بسیار عدیده‌ای در پیش داره و از جمله موضوع افت کاهش رفتار جنسی و کیفیت انجام رابطه جنسی در باب موضوع کم شدن میل جنسی افراد
افرادی که خور و پف میکنن و موضوع ناتوانی جنسی به عنوان یکی از مشکلات بسیار شایع نزد مردان که آمارش در افرادی که خور و پف میکنن بیشتره تا افرادی که خور و پف نمیکنن. و مبحث بسیار مهمی بود، توضیحات بسیار جامعی رو هفته پیش در اختیار شما بینندگان من قرار دادم. اما میخوایم بگیم وظیفه مسلماً انسانی هر شریکی است که فاکتوری مثلا مثل موضوع خور و پف کردن رو به اطلاع دیگری برسونه، چون این چیزی نیست که آدم ها خودشون متوجه بشند و چون پیامدهایی داره باید فرد دیگری که حضور داره در اونجا به دیگری اطلاع بده. برای این حسن پس 2 نفر خوابیدن تنها میتونه این باشه که یک فرد دیگری اون هم برای مدت محدودی بتونه مانیتور بکنه که آیا شما چه شکلی میخوابید و کیفیت خواب رو به شما متذکر بشه، به این امید که فردای اون روز شما کلیه تدابیر درمانی رو اتخاذ میکنید برای اینکه مشکل حل بشه برای خودتون در درجه اول و بعد برای سلامتی رابطه زناشوییتون با شریک جنسی. اما برای تعداد افرادی که یا بی‌توجه نسبت به موضوع سلامتیشون و این موضوع بیشتر روی صحبت با مردانه، چون آمار خور و پف در مردان معمولاً بیشتره تا زنان، ولی عده‌ای از شرکای این دسته از مردان احساس میکنن که واقعاً نمیتونن بخوابن و این رو ما آمار داریم. طبق تحقیقی در سال 2005 یه تحقیق امریکایی انجام گرفت که معمولاً افرادی که بعد مشکل خواب دارند، اغلب کسانی که دارای در هنگام خواب مشکل خواب دارند 75% شریک جنسی اونها هم دچار مشکلات خواب میشه. پس اگر تا به الان فکر میکردیم که خب خور و پف کردن مشکل یه آدمه، یکی از شرکاست و اون بهتره بره درمان بکنه و بعد بذاره ما راحت بخوابیم، الان میخوایم بگیم نه، فرد کنار دست هم، شریک این دسته از افراد هم مشکل خواب پیدا میکنن دیر یا زود. چرا؟ برای که باز تحقیقاتی داریم که وقتی که از شرکا حرکت میکنه رو تخت، 30 ثانیه بعد شریک دیگری هم حرکت میکنه. یعنی فرد، اینو مدیر لابراتوار خواب و افسردگی که در تورنتو یک پروژه خیلی خیلی مهم و پرارزش رو به انجام رسونده که امواج مغزی آدم‌ها رو در هنگام خواب مانیتور کردن، جامعه آزمایشگاهی، که افراد وقتی که 2 نفر کنار همدیگه روی تخت خوابیدن، مرحله به خواب عمیق رفتنشون و این از طریق امواج مغزی منعکس میشه به چگونه است و متوجه شدن به این که وقتی که از شرکا غلط میزنه، فرد دیگر نمیتونه به خواب عمیق بره و معمولا بعد از 30 ثانیه اون هم حرکت فیزیکی به خودش میده، یعنی بیدار شده و این بیدار شدن به این منزله است که فرد پس نتونسته به خواب عمیق بره و دیگه میدونید فردی که نمیتونه به خواب عمیق بره در کلیه اون خدماتی که خواب قراره در مرحله عمیق برای بدن میسر بکنه ناتوان میمونه. این فرد علاوه بر اینکه روز بعدش بی‌حوصله است و خسته است و تمرکز نداره، رفته رفته مشکلات اون فرد بیشتر میشه از بعد جسمانی روانی و او هم تبدیل به یک فرد بدخواب میشه. پس این موضوعی نیستش که ما فکر کنیم مربوط به یه نفره و فرد دیگر در واقع اینجا خطری مواجهش نمیشه. برمیگردیم پس سر این موضوع به این که این اتفاق داره از با هم خوابیدن در واقع برجسته تر میشه. اما میخوایم بگیم به این که پس ما مسئولیم وقتی یکی از شرکا متوجه میشه دیگری مشکل خواب داره، بهش کمک کنه، بهش آگاهی بده که تو مشکل داری، باید بری اسلیپ کلینیک، باید راههایی که ما در برنامه پیشین گفتیم اتخاذ بکنی، تمریناتی که وجود داره برای
پیشگیری و درمان خروپو پیشه بکنی. ولی در کنارش این که به نظر میرسه اینجا داستان تموم نمیشه. یعنی فرمت تخت خواب خصوصا برای افرادی که میگن شرکا بی توجهه و ما همینجوری انگار چشم و گوش بسته یه رسمی رو که بهمون جامعه انگار یاد داده چشم باز کردیم توی جامعه، دیدیم به این که تخت خواب هست دیگه همونو سرمونو میندازیم پایین و انجام میدیم. مثل داستان ساعت انجام رابطه جنسی که من در برنامه‌های متعددی متذکر شدم که فکر میکنن اغلب آدما که شب یعنی انجام رابطه، زمان انجام رابطه جنسی، ولی دیگه این رو ما همیشه به شکل کلیشه‌ای دنبال کردیم تا اینکه یه نفر مثل منی از راه میرسه از طریق این برنامه اطلاع رسانی میکنه به شما میگه نه اتفاقا شب بدترین زمانه برای انجام رابطه جنسی. حالا کار جالبی که داره انجام میگیره که باز اینو تحقیقات دارن میگن که نسل جوان این روزها بیشتر مورد بازبینی قرار میدن یه سری از فاکتورهای این چنینی رو. یعنی یه تعداد افراد هستن که میان و شک میکنن به این که چرا باید اینجوری باشه، چرا ما باید قراره تا شب قبل فرد روی تخت مجزای خودش با الگوهای خواب خاص خودش یه خواب عمیق و خوب رو میتونسته داشته باشه، اما از امشب که ازدواج کرد حتما باید توی اون قالب کنار یکدیگر بخوابند تا ابد. حالا این سوال مهمیه که واقعا شمای بیننده باید از خودتون بپرسید و سوالی خیلی وقتا محققین میپرسن که چرا بعضی از آدم ها حتما باید با هم بخوابند. میگم یه قسمتش اینه که خب اصلا بهش فکر نکردیم، پدران و پدر اطرافیان و اجدادمون رو دیدیم و همون رو داریم کپی میکنیم. ولی از نظر روانی و تحقیقی وقتی نگاه میکنیم متوجه میشیم بعضی از افراد واقعا دوست دارن یک کسی کنارشون باشه به دلیل اینکه مثلا به خاطر جنبه‌های امنیتی، احساس روانی که بعضی از افراد دارند مبنی بر اینکه احساس ترس، احساس نگرانی و مسائلی از این قبیله که حتما باید فرد دیگری در کنارشون باشه تا اینا احساس آرامش بکنن، که این برمیگرده به موضوعات مختلفی که یک آدم در طول زندگیش تجربه کرده که جای سواله که چرا باید این فاکتوری باشه که ما همه عمر مجبور باشیم یه نفر کنارمون باشه تا به ما احساس امنیت بده. بعضی از مواقع بعضی از آدم‌ها دوست دارن که یه نفر دیگه کنارشون باشه به خاطر اینکه احساس میکنن که همون داستان استیبیلیتی رابطه، انسجام رابطه، احساس میکنن که انگار باید مثل بقیه آدم‌ها باشند و احساس میکنند اگر جدا بخوابن این خلاف جهت آبشنا کردنه و همه سوال میکنن و یه کسی متوجه بشه میگه مشکل شما چیه؟ این مسئله تو زندگیتون دارید، مشکلی تو رابطه جنسی دارید و این ساین قشنگی نیست، علامت قشنگی نیست که شما جدا میخوابید. برای همین اگر هم افراد جدا میخوابن معمولا دلشون میخواد که کسی از این رازشون سر در نیاره. برای این عده زیادی از افراد به خاطر حفظ این فرمت و ماکت زندگی منسجم خودشون از نظر روانی پیش خودشون احساس بکنم که ما مثل همه دوست داریم که کنار هم دیگه باشیم و این وقتی کنار هم هستیم یعنی این که همه چیز سر جاشه و هیچ مشکلی این زندگی زناشویی نداره و حالا بریم سر جنبه‌های مختلف زندگی اصلا ببینیم جای دیگه چه مقدار ما از هم فاصله داریم فرسنگ ها و حالا کنار هم خوابیدن صرفا نمیتونه مبنی بر این باشه یا نشان این باشه به این که همه جنبه‌های مختلف زندگی زناشویی خوب و منسجمه. یه سری از آدم ها دوست دارن که حتما یه نفر دیگه کنارشون باشه
به خاطر اینکه در واقع انجام رابطه جنسی براشون داره مثل قرص خواب عمل میکنه. یعنی موقع خواب فرد به خواب نمیره تا دیگری رو حالا در آغوش بگیره و رابطه جنسی اگر انجام نگیره، فرایند به خواب رفتن در فرد دچار زحمت و مشکل و در بعضی از مواقع غیر ممکن میشه. پس هستند تعداد افراد زیادی که باید از تکنیک رسیدن به خوشنودی جنسی استفاده بکنن برای اینکه اصلا بتونن به خواب برند. حالا یه به قول معروف یه سوال خیلی بزرگه که در واقع چرا باید این شکلی باشه و اون فرد باید از خودش بپرسه به این که چرا ذهن انقدر شرطی شده که انجام رابطه جنسی داره مثل قرص خواب عمل میکنه که حالا اگر انجام نگیره فرد نمیتونه به خواب بره. برای همین بعضی از مواقع حتی بدون توجه به این که شریک دیگری میل به انجام رابطه جنسی یا همراهی با او رو داره یا نه، یک جانبه درخواست یک طرفانه است که انجام میگیره. بعضی از مواقع متواضعانه شریک جنسی دیگر همراهی میکنه، حالا هرچقدر خودش خسته است، خوابش میاد، دوست نداره رابطه رو به انجام برسونه. و بعضی از مواقع هم جسمش رو در اختیار شریک جنسی میگذاره ولی صرف نظر میکنه از اینکه خودش بخواد به خوشنودی جنسی برسه یا اصلا بخواد همراهی بکنه. پس این یه چیز طبیعی نیست میخوایم بگیم و این نکته بسیار مهمی است که من میخوام اینجا هایلایتش کنم، برجستش بکنم برای بسیاری از افرادی که در گفتمانهایی که با هم دیگه داریم مطرح میکنن به این که و خودشون هم معمولا نمیدونن ولی اظهار میکنن به این که یه خواب خوب داشتن حتما اون زمانی است که رابطه جنسی انجام شده باشه، انگار همه مشکلات حله و انگار یه بار از روی دوش برداشته شده و حالا این فرد میتونه به خواب بره. میخوایم بگیم نه، احتیاج به بازبینی داره این الگوی رفتاری اگر در شمای بیننده وجود داره. برای همین ممکنه این قسمت و این رفتاره که باعث میشه که دو فرد بخوان حتما با هم دیگه توی یک رخت خواب باشند. عده دیگری از افراد هم کسانی هستن که میخوان با هم باشن در بستر، برای اینکه در بستر بودن تنها زمانی که میتونن راجع به موضوعات روزشون حرف بزنن. انقدر کار و مسئله و موضوعات بچه و امورات منزل و مشغولیات روزانه زیاده که وقت برای صحبت کردن راجع به موضوعات، اینکه چگونه روزی رو پشت سر گذاشتن یا برنامه‌های فردا میتونه چی باشه، فقط در اون دقایق پیش از به خواب رفتن برای یک زوج امکان پذیره. پس از این فرصت دارن استفاده میکنن برای اینکه با همدیگه صحبت بکنن و همدیگر رو دریابن و ببینن در واقع کجای رابطه ایستادند، که باز هم میگم این هم باز یک کوئسچن مارک بزرگه، یکی از نقاط ضعف یک رابطه به شمار میره که فقط این زمانی است که دو فرد میتونن یکدیگر رو دریابند و از نظرات یکدیگر و خاطرات یکدیگر و برنامه‌های یکدیگر اطلاع حاصل بکنند. باید دید که اینها بقیه ایام روزشون رو چه شکلی دارن سپری میکنند که کلیه گفتمانها میخواد موکول بشه به قبل از به خواب رفتن. و فاکتورهای بسیاری دیگر. من خیلی مشتاقم بدونم خاطرهای شما چیست، مشکلات شما چیست، چه مواردی است که شما در این الگوی خوابهای دو نفره‌ای که گفتم به نظر میرسه فرهنگ دیکته کرده و ما هم چشم و گوش بسته داریم دنبال میکنیم، چه مزاحمت‌هایی ایجاد کرده و شما این فرهنگ رو چگونه ارزیابی میکنید؟ اگر مایل بودید میتونید نظرات خودتون رو با شماره هایی که همیشه به اطلاعتون رسوندیم برای من
بگید، چون تماس که بگیرید میتونید پیغام بگذارید و من میتونم صحبتهای شما رو بشنوم. اگر دوست داشتید که صداتون در برنامه پخش بشه بگید، در غیر این صورت فقط من در جریان قرار میگیرم و اگر مایل بودید خاطراتتون رو میتونیم هفته آینده با بقیه دوستان، در صورت که شما خودتون راضی باشید و گفته باشید که راضی هستید، با دیگران هم به قول معروف شیر کنیم، به همگانی کنیم این اطلاعات رو، که این بار از این برنامه و از فضایی که در اختیار هست استفاده کنیم برای اینکه اسراری که برای سالهای سال در پشت درهای بسته در بسترهای ما اتفاق میفته و موجبات آزار و اذیت خودمون و شریک جنسی رو فراهم آورده، این بار به اطلاع بقیه برسونیم و بتونیم چراغی باشیم روشنگر راه بقیه آدم ها. برای همین اگر نکته موضوعی دارید با شماره های 905 597 16 22 818 732 16 22 میتونید تماس بگیرید. وبسایت mariamobi.com در اختیار شما سایتون باشه. ویدیوهای زیادی در یوتیوب قرار دادیم، میتونید ملاحظه بفرمایید و مطالب ما رو هر هفته در مجله تهران که در لس آنجلس به انتشار میرسه میتونید مطالعه بفرمایید. و نهایتا اینکه صفحه ما رو در اینستاگرام به آدرس کنار صفحه میتونید فالو بفرمایید. دعای آخر برنامه ما همیشه این هست که ما آرزو میکنیم بسترهای شما گرم باشه. شب و روز بر شما خوش و خدا نگهدار. مرسی.